روی ورق قلمه، روی تنم عرقه، توی سرم کلمه، توی دلم هدفه، بزا برم به طرفه کسی که توی دنیا شده یه ملکه. بزا حالا دیگه بخونم از کسی که هست دنیا واسه اون بدون مرگ، کسی که سالها پیش داشته توان خاصی به راستی توی زبان فارسی. حالا دیگه میدونن اینو مرد و زنها، حتی خدایی که نداره علم و سنا، یهودی و مسیحی ها که هر مسلمان یه سربار واسه مردم سرباز که 100 بار اسمشو تو تسبیح من ذکر میکنم و میگه جلو تو تسلیم. شعرهایی که به 100 زبون ترجمه شده حالا واسه من توی سمبوله. دیگه میگذره از رفتن تو 800 سال ولی هنوزم الگو میگیرم از اشعار تو. رفتی ولی تو میدونی که بزرگترین شاعر همه ما توی رومی. تو ویرونی من و شرایط سخت من تو با کلماتت به من گفتی تو میتونی. آره رفتی ولی تو میدونی که بزرگترین شاعر همه ما توی رومی. آره رفتی ولی تو میدونی که بزرگترین شاعر همه ما توی رومی. تو ویرونی من و شرایط سخت من تو با کلماتت به من گفتی تو میتونی. روزایی که نگرانم بار سخت بر دوش با کلمات تو من میشه مست و مدهوش. میخونم اینو بدونی تا روزی که بمیرم تک تک کلمات تو از یاد من نمیره. پس وقتش اینو بدون که یاس تا آخر عمر وفادار به تو، که اگه دیگه تو نباشی بگو چطور که باز یاس داستان داره بدون تو. نه این عشقی که تو دل منه به توه که منو میبره به روی صحنه. دیگه بگم از این که مونده حال یاس و یک فرمول کلماتو از تو یاد گرفته. آره رفتی ولی تو میدونی که بزرگترین شاعر همه ما توی رومی. تو بیرونی من و شرایط سخت من تو با کلماتت به من گفتی تو میتونی. باید اینو بدونی تو کسی بودی که یکی کلمه هایی که توی دل تو بوده واسه من و خیلی کسایی که شعرهای تو رو با دل جون و وجود درونی میخونن میدونن اینو که تو یه الگوی جاودانه ای واسه زمینی که باغ توی باغبانه. اینه که منو به سوی تو میکشونه که تو چطور خودتو تو دل این همه آدمایی که حتی کتابای تو رو به زبون خودشون ترجمه میکنن و عشق با کلمات تو تجربه میکنه. اسم تو میخونم میگم مولانا رومی که توی فرهنگ تو بالا بودی یه رود زلال شفاف که منم همیشه دیگه دنبال حرفا. چه جالبه که این بوده ترس رو